این فعل دورویگی اصل فعل منافقی هست. هر نمازخوانه که اصلاح نشد بعد از نماز خواندنش، یعنی زیناگری که نمازخوان است زنا میکنه، شراب نوشه که یعنی نمازخوان است شراب می نوشه. دوستان محترم، خواهش میکنم درباره انسان‌های دورویه یک چیزی میگفت. هم مسجد بیای هم گناه میکنی، هم نماز میخوانی هم زنا میکنی، این چی معنا داره؟ یک چه انتخاب کنه انسان. دورویه شخصیتی را گفته میشود که در نزد انسان، در محضر انسان با او معامله و مناسبت و گفتار خوب دارد. مردم بدترین شخصیت در نزد خداوند انسانی هست که دورویه هست. بعد از اون با از جانب همون شخصیت از قفا میفهمی که در هر جا نسبت به شما گفتاری بد و ناخوب داره. و این خاطر برادران عزیز و بزرگوار من، ان شاء الله رب العالمین صحبت امروزه ما جواب سوال‌های هست که برادرها برای ما فرستادند. یک حصه از اون سوال‌ها را ان شاء الله که جواب میگوییم. اینجا یک برادر عزیز سوال داده: سلام علیکم داملای محترم، خواهش میکنم درباره انسان‌های دورویه یک چیزی میگفتید. اکنون برادران بزرگوار من، این سوالی که برادرمون داده است متاسفانه امروز درد جامعه ما هست. اکثر مردم این خصلت فعل دورویگی را دارند. دورویه شخصیتی را گفته می شود که در نزد انسان، در محضر انسان با او معامله و مناسبت و گفتار خوب داره، اما از جانب در حق این شخصیت گفتارهای قبیح، گفتارهای بد، گفتارهای ناجا میگوید. این شخصیت یعنی که دورویه میگوید. جناب پیغمبر صلی الله علیه وسلم در روایتی که امام بخاری روایت کرده است از حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه میفرمایند که تجید من شرار الناس یوم القیامه عند الله ذی الوجهین الذی هؤلاء بوجه و هؤلاء بوجه. تن در روز قیامت از همه بدترین مردم، بدترین شخصیت در نزد خداوند انسانی هست که دورویه هست. وقتی در نزد یک شخصیت آمد، یعنی فعل و گفتار و معامله و مناسبت خوب داره، در نزد و چقدر خود را شیرین نمایان میکنه، اما در دیگر جا رفت در حق این شخصیت گفتارهای بد میگوید. یعنی انسان دورویه از همه بدترین شخصیت در روز قیامت، یعنی که در نزد خداوند به حساب میرفته است. به این خاطر این فعل دورویگی اصل فعل منافقی هست. منافقهای دور جناب پیغمبر هم وقتی در نزد جناب پیغمبر صلی الله علیه وسلم می آمدند، خود را مسلمان به ایمان، خوش اخلاق، خوب یعنی نمایان میکردند، اما در اصل چنین نبودند. وقتی از محضر جناب پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیرون میشدند، فعل و کردار و کار اونها فقط سیاه کردن، بد گفتن، جنگ انداختن که اکثرا یعنی اون یهودی های مدینه بودن، این فعل ها را داشتن. متاسفانه این فعل ها امروز در جامعه ما مسلمان ها خیلی زیاد است که در اصل انسان در حیرت میمونه که کی را باور کنه. یک شخصیت در نزد در محضر می آید، گفتارش دیگر است، فعلش دیگر است، معامله و مناسبتش دیگر است. بعد از اون با از جانب همون شخصیت از قفا میفهمی که در هر جا نسبت به شما گفتاری بد و ناخوب داره. و این خاطر حکم این کار در شریعت معنی نادرست حرام است. خواهش میکنیم از برادرای بزرگوار که از این دورویگی خود را نگه بدارند که در روز قیامت از همه بدترین مردم در نزد پروردگار میخیستند. خیلی یعنی حالتی بد و پست داشتند. اینجا یک برادر از سوال کرده: سلام علیکم داملو، شخصیتی که روزه گیرد، نماز خواند، باز زنا کند، اسلام برای این گونه نوجوان مردا چی میگوید؟ التماس یک چیزی میگفتید. اکو برادر عزیز، انسانی که هم روزه میگیره هم نماز میخونه و یعنی با در راه زنا و در راه فحش و بد است، فهمیده میشود که نمازی وی نمازی کامل نیست. چون که خداوند وقتی که در قرآن ما را امر به نماز کرده است میفرماید که استعیذ بالله اقیم الصلاه ان الصلاه تنها عن الفحشاء والمنکر. میگه شما نماز را برپا بداره، نماز شما را از فحشا و منکر منع میداره، باز میداره.
در تفسیر این آیت مفسرین میفرمایند که هر نمازخوانی که اصلاح نشد بعد از نماز خواندنش، یعنی زیناگری که نمازخوان است زنا میکنه، شراب نوشه که یعنی نمازخوان است شراب می نوشه، یا اینکه دیگر فعل و رفتاری بدداری که نمازخوان است این عملها را میکنه، فهمیده میشه که نماز این نمازی واقعی و حقیقی نبوده است. نماز میخوانه از گردنش ساقط میشوه، اما از این نماز یگان بهره بردگی نیست. این نماز سبب اصلاحی وای، سبب نجاتی وای، سبب برکت حیاتی وای، سبب خوشبختی وای، سبب از گناه پاکیزه شدن وای نشده است. چون که خداوند گفت که نماز شما را از کارهای فحشا و منکر معا می‌داره. وقتی که انسان نماز خواند و با زنا کرد، فهمیده میشه این نمازش نماز حقیقی نبود، چون که پروردگار هر چیزی را گفته است او حقیقی است میشود. که پروردگار گفتن شما نماز خونه، نماز شما را از فحشا و منکر باز می‌داره. و این خاطر انسانیت وقتی که نماز خوان است باید که اینا درویگی میگن، چی نوع پیشتر گفتیم، هم انسان نماز خونه هم زنا کنه، هم انسان نماز خونه هم دیگر کار گناه کنه، این نشانه مسلمانی نیست. مسلمان حقیقی باید که یک راه انتخاب کنه، در یک راه باشه. مولانا یک جمله داره میگه تو را یک رنگ مادر هم پدر بود، چرا این دم تو را رنگی دیگر شد. پدر و مادر تو مسلمان بودن، ایمان داشتن، مسلمان حقیقی و واقعی بودن، برای چی میگه امروز رنگی تو دیگرگون شده است؟ هم مسجد بیای هم گناه میکنی، هم نماز میخوانی هم زنا میکنی، این چی معنا داره؟ یک چه انتخاب کنه انسان، زیناگری تا مردن تو به همون راه بره، یا که توبه کردی از تحت دل گشتی نمازخوان شدی، نمازخوان واقعی شو. این معنی نداره که انسان هم مسجد بیایه و هم نعوذ بالله دیگه کارها را کنه. از خدا ترسیدن در کار انسان هایی که یعنی در راه روزهای گذشته هم گفتیم زنا 3 عمل را جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم بیان کردن که در حالت انجام دادنش رو ایمان از بدن انسان خارج میشه و بیرون میشه. یکی از اونها زنا هست. پناه به خدا. در حالت انجام دادن ایمان از بدن انسان. برای جمعیت ما توفیق عمل کردن نصیب بگردان. پروردگار بار اله این ماه برای ما مبارک بگردان. در این شبهای آخر این ماه پروردگار ما را از گناه پاکیزه بگردان، گذشتگیامون رحمت و مغفرت بگردان. پروردگار این جمعیت در دلها هر امید و آرزو و مراد و مقصدی داشته باشند به مراد و مقصد برسان. پروردگار را در کسب کار حلال این جمعیت برکت ها عطا بفرما. پروردگار را به فرزندای جمعیت فرزند صالح نصیب بفرما، به زنها را زن صالحه نصیب بفرما. پروردگار را محبوسا و زندانیای ما را آزادی نصیب بگردان. طالب علم هامون علم نافع و مفید نصیب بگردان. زنها و مادرها و خواهرهامون در پرده حیای خودت مستور بگردان. پروردگار را بار اله هر چیزی که رضای خودت است برای ما نصیب بفرما. از قهر غضب ما را در حفظ امان و نگه بدار. پروردگار را تمام برادرهای مسافر و مهاجر ما را در روی عالم در حفظ امانت نگه بدار. پروردگار را مشکلی هاشون آسان بگردان، در کسب کارهاشو برکت ها عطا بفرما. پروردگار را جملگی ما را خاتمه به خیر بگردان. و صلی الله تعالی علی خیر خلقه مولانا محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک.